پرزیدنت براک اوباما، رئیس دفتر ویژه کاخ سفید واشنگتن و مشاوران اقتصادی ارشد جدید خود را معرفی کرد. تحلیلگران میگویند که رئیس جمهوری آمریکا به نظر می‌رسد که با تغییر رئیس، معاون و یکی دیگر از اعضای شورای ملی اقتصاد کاخ سفید واشنگتن در نظر دارد که در 2 سال آینده شیوه و استراتژی اقتصادی جدیدی را در پیش گیرد. پرزیدنت اوباما در هنگام دیدار از یک کارخانه پنجره‌سازی در ایالت مریلند پی ایراد سخنانی جین اسپرلینگ رئیس جدید شورای اقتصاد ملی آمریکا را معرفی کرد که وی در زمان ریاست جمهوری بیل کلینتون نیز عهده‌دار همین سمت بوده است. او در سخنان خود بار دیگر تاکید کرد که بهبود بازار مشاغل و رشد اقتصادی کشور در صدر برنامه‌های دولت قرار دارد. رئیس جمهوری آمریکا از کاهش نرخ بیکاری کشور ابراز خرسندی کرد و گفت که اقتصاد آمریکا در سال گذشته بیش از 1,300,000 شغل ایجاد کرده است. پرزیدنت اوباما در سخنرانی هفتگی رادیویی و اینترنتی خود نیز از صاحبان مشاغل خواست تا با استفاده از تخفیف‌های مالیاتی دولت بر نیروی کار خود بیفزایند. او از قانونگذاران حزب جمهوری‌خواه مصرراً خواست که از مبارزه و مخالفت‌های حزبی 2 سال گذشته خود دست برداشته و در جهت رشد و توسعه اقتصادی آمریکا گام بردارند. وزارت کار آمریکا اعلام کرده است که در ماه گذشته اقتصاد کشور 103,000 شغل ایجاد کرد که کمتر از پیشبینی کارشناسان اقتصادی بوده است. بن برننکی رئیس بانک مرکزی آمریکا هنگام ادای توضیحات به کمیته مالی سنای آمریکا گفت که اقتصاد کشور نشانه‌هایی از رشد و بازسازی نشان می‌دهد، ولی رشد آن به اندازه‌ای نیست که بتواند نرخ بالای بیکاری کشور را کاهش دهد. او افزود که چند سال طول خواهد کشید تا اقتصاد آمریکا بتواند بازار مشاغل را به سطحی درآورد که در پیش از دوره رکود اقتصادی آمریکا وجود داشت.